22 بهمن 57 انقلاب مردم ایران به پیروزی رسید. روزی که خط پررنگی کشید روی نیم قرن سلطه پهلوی‌ها. سلطه‌ای که ایران رو به بهترین بازار مصرف جهان سومی تبدیل کرده بود. اصلاً برای همین بود که از همون روزای اول بعد از انقلاب صدای سازهای ناکوکی از داخل و خارج به گوش می رسید که دوست نداشتن ایران رو روی پای خودش ببینن. بیاین یه نگاهی بندازیم به قبل و بعد از انقلاب و با یه مقایسه ساده دلیل این اتفاق رو بفهمیم. اول از همه بذارید نگاهی بندازیم به بخش کشاورزی. میگفتن اون موقع ها بزرگترین وارد کننده مواد غذایی بودیم. سالهایی که پنیرمون از دانمارک می اومد، گوشت از استرالیا، سیب زمینی و پیازم از پاکستان، خیلی از محصولات مورد نیازمون هم از جاهای دیگه کره زمین. الان جدای از این که در عمده محصولات به خودکفایی رسیدیم، در خیلی از موارد صادرات هم داریم. تو حوزه سازندگی هم وضع همین طور بوده. کشوری که در اون سالها فقط 3000 روستاش برق داشته، امروز تقریباً تمامی روستاهاش صاحب برق شدن. اون موقع ها فقط 25% کشور راه درست و درمون داشتن. اما الان 90% کشور راه مناسب داره. در زمینه سدسازی هم با ساخت 130 سد بعد از انقلاب بین 3 کشور برتر دنیا هستیم. از جنبه خدمات عمومی سهم گاز تو سبد انرژی ایرانی ها از 1% به 65% رسیده. تولید برق از 17 میلیارد کیلووات ساعت به 24 میلیارد کیلووات ساعت رسیده. اون زمان آب قابل شرب رو فقط 40% واحدهای مسکونی داشتن که الان تقریبا همه مردم به آب شرب دسترسی دارن. از لحاظ بهداشت و درمان امید به زندگی از 57 سال رسیده به 74 سال. مرگ و میر نوزادان در هر 1000 نفر از 120 نوزاد به 11 نوزاد کاهش پیدا کرده. تعداد پزشکانمون بعد از انقلاب 12 برابر شده که این افزایش پزشک پای 30,000 بیمار خارجی رو برای درمان به ایران باز کرده و موجب افزایش توریسم درمانی شده. از منظر جایگاه علمی، جوانای ایرانی با کسب 480 مدال از المپیادهای جهانی رتبه 5 دنیا رو دارن. تو این 3 دهه 20,000 اختراع ثبت شده و 20,000 مقاله ISI داشتیم. و تعداد دانشگاهی هامون هم در این مدت 20 برابر شده. طبق گزارش نشریه نیو ساینتیست، رشد علمی ایران 11 برابر میانگین رشد جهانیه که این سرعت پیشرفت منجر به ورود ایران به عنوان 7مین کشور به باشگاه هسته‌ای جهان شد.